دو تا ویدیو خیلی باحال داریم که مطمئنم خوشتون میاد. یکیش مصاحبه است که سخنگوی ترامپ انجام داده به شبکه نیوز مکس و اتفاقات داخل دادگاه رو میگه، در مورد این سه تا پرونده توضیح میده. توضیحات خیلی باحالیه که اصلا میگه آقا این خبرا نیستش، اینا واسه اینکه بازار رسانه‌شون رو گرم نگاه کنن، سری چاخان ماخان میارن سر هم میکنن. خیلی باحال. اینو میبینیم. یه ویدیو دیگه هم داریم از د5 که اون جدل جالب 4 تا جمهوری خواه مثل جسی واترز و قاضی پیرلو اینا رو داریم، با قاضی جنون رو داریم، با یکی از دموکرات‌ها که هر سری میارنش جسیکا، در مورد این دادگاه که انجام شده تقریبا بررسی میکنن که دموکرات‌ها همشون تقریبا دارن دور درجا میزنن، همشون دارن سعی میکنن جوری ماله بکشن رو داستان، به خاطر اینکه از روند حقوقی که قاضی انجام داده واسه رد کردن توافق هانتر بایدن هیچ کسی، هیچ کدوم از قاضیای دموکرات نتونستن از توش حتی کوچکترین ایرادی در بیارن. خیلی باحاله. تا انتهای برنامه امروز حتما بیننده باشید. عرض درود و ادب دارم به همه شما دوستان. فراد متقی ام، اینجا اخبار خاموشه و امیدوارم که این کانال رو اگر پیدا کردید حالا توش بمونید. تو این کانال من اخباری برای شما میارم که جای دیگه پیدا نمی‌کنید. سعی می‌کنم از جایی بیارم که نوع بیان و گویشش هم جالب باشه. معمولا به صورت همزمان برای شما ترجمه هم انجام میدم. بعضی از دوستان میگن خوبه، کمکم می‌کنه زبان انگلیسیمون هم بهتر بشه. اما می‌خوام بگم اگه تا حالا در کانال سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب کنید. ممنونم میشم اگه ویدیو رو لایک بزنید و در فضای مجازی به اشتراک بذارید. اما اول از همه میخوام بریم سراغ خانم آبا و اتفاق بسیار جالب مصاحبه که بسیار شنیدنی و دیدنی با نیوز مکس انجام داده. یکی از فجایعی که در آمریکا داره رقم میخوره بحث درز اطلاعات به بیرونه. یعنی شما از کنگره بگیرید بیاین تا پایین، همه اطلاعات این ورانور میره. یادتونه که جان کری زنگ زده به ظریف گفته بود اسرائیل میخواد بزنتتون. در اون سطح به اون بالایی بگی بیا تا پایین. میگه آقا من تو جلسه دادگاه نشستم که ورود خبرنگار قدغن بوده و کاملا از همه امضا گرفتن که باید اینجا همه چیز به صورت محرمانه بمونه. اجازه ندارم من که سخنگوی ترامپ هم در مورد این پرونده حرف بزنم. بعد مسئول روابط عمومی دادگاه از توی دادگاه داره اتفاقات لحظه به لحظه توییت میزنه. اصلا یه چیز خیلی جالبیه، خیلی خنده‌داره. برین و هم دیگه ببینیم، بعد من در خدمتتون هستم. What do we know that has come out of this meeting with Trump's attorneys and Jack Smith? Well, I can't really speak to certain details, but I can tell you much of nothing. The reality is what we've learned today was more effective from the press that got leaks from the DOJ than from the attorneys that were actually sitting with the DOJ. And that, folks, is literally all that America has become, and it's a terrible thing. When I, who was not in the meeting, am hearing leaks while the attorneys that are in meetings are talking to the DOJ, that's concerning to me. And that to me tells me that this is, again, a publicity stunt. And that's what America should realize. When the DOJ has a PR person putting statements out on Twitter about the status of a private grand jury investigation that should be confidential and breaking privilege, we are in a state of crisis, not because Donald Trump stood up and said, be peaceful and do something peacefully, but because our justice system is so corrupt from within and from the top that they can't see straight because they're so scared that Donald Trump might come in and clean house. They have a PR person. Imagine. I mean, in what planet does the DOJ need somebody tweeting and putting out statements about the status of an indictment? It's before absolutely it comes out. anti-American. 100%. But does this throw any jeopardy or any fog on the actual case? Like, is this grounds for type of dismissal when you can't keep basic grand jury stuff secret? I think so. I think that we've seen prosecutorial misconduct across the board on many of these cases because they get so excited. They're like children getting excited to try and take the king down, and it doesn't work. So then they get so giddy that when the press starts nipping at them, they want to give them a little something. But that's not the way the justice system works. That's not the way attorneys work. I'm a spokesperson now. I still can't give information that should not be given by my ethics. Yet these people can tell you the status of a private grand jury investigation on Twitter. Absolutely. It's completely disgusting. It's inappropriate. Alina, that's because you maintain this little lost thing in most of media today called ethics and, like integrity. I don't know. Weird. Yes, integrity and decency. Yeah, Exactly. God forbid we have some of that in this country. But former President Trump today obviously tweeting on social or tweeting or
typing on social, saying, yeah, exactly. His attorneys had a productive meeting with the DOJ, adding, I did nothing wrong, and the indictment of me would only further destroy the country. No indication of notice was given during the meeting. Do not trust the fake news on anything. When I'm hearing that, but at the same time, we're hearing an indictment's coming from, like you said, some of these leaky sources on the prosecution side. What the heck is going on? Well, I think that the reality is America needs to remember that there are people on the Trump team, the people that actually know, people that are privy to the information, that aren't going to show all of our cards, or not going to break our ethical obligations. I think that regardless, the hype coming out of a leaky DOJ is what we do need to know, which is that they're more interested, not in facts, not in actual indictments for criminals that are coming into this country through open borders and hurting our children and drugging our people. Not that. They're more interested in political garbage, like you mentioned in your monologue, Hillary Clinton and the Russia hoax. Look at the Mueller investigation that showed up and came out with nothing. All these things, that's what it's become. Now, there's a place for that, and that's politics, but there is no place for that in law. And that's what we're seeing. Yeah, it's like the one thing that's supposed to be non-political. Justice is blind, the woman with the blindfold. Right. I mean, I don't even have an undergrad and I can figure this out. But this is another thing, too. A recent poll shows Trump beating Biden in a hypothetical, or not a very likely 2024 matchup. But the big thing is he is gaining 18 points in some polls in independence. That's right. How much of this indictment and this grand jury, or potential indictment, is involved with that? I think it speaks for itself, right? So the American public is not stupid. And they're doing a lot of the campaigning for how destructive our country is for the president. And when I say for the president, I mean President Trump. That's the president that I recognize. But when you're saying the American people, the independents, the people that were waiting for somebody good to come in and try and give us somebody else, when they're saying, look, forget that. I see what you people are doing. And it's not okay, because you could do it to my uncle, my cousin, my brother, my sister, my mother, and I'm scared. Right. And we don't have the wherewithal like Donald Trump. So if they're going to do it to them, but they're going to protect their own, I'm going Trump, because Trump can't be bought. Trump is not a politician. He's a businessman, and he's an American patriot. And I think the American people are seeing that. It's a wake-up call, and they're helping the American people wake up. Sure. Lena, I know you're down there with him right now, and you probably have a lot to discuss. But, look, I consider myself a pretty tough guy. This would have crushed me mentally and physically, years ago. How is he doing personally? This has been his life, Carl, honestly, for the better of a decade. This has been his family's lives, his kids, his wife, all of them, and they're resilient and strong. And I really can't tell the American public more that this is another day for him. He is a fighter. He is fighting for everybody. And the more they try and hurt him, frankly, the more he believes in this country getting back and trying to get it back. I really think that's his motivation. And this has been a motivational factor, frankly, for everybody on the team to see this corruption and try and get back and fight it and clean it up, because this is in America and he loves this country. We're a lot more like 2016 now going into this next election. He fights better when he's up against the ropes. I'm on the Trump train, sword and shield. دقیقاً ترس همه دموکرات‌ها از همین نکته است. یعنی کسایی که 2020 رو یادشون میاد، یه جمله خیلی جالب بودش که ترامپ گفت واشنگتن تبدیل به باتلاق شده و بعد تمام این لجن‌ها و این چیزای کثیف از این باتلاق خارج کرد. و یکی از شعارهای چه کیوانان چه کسایی که طرفدار ترامپ بودن این بودش که میگفتن آقا باتلاق رو باید خوش کنی. و همه اینا از این میترسن که ترامپ اگه بیاد بالا تقریبا یه خون تکونی ممکنه بشه، همه اینا بریزن، گرچه که تو واقعیت این اتفاق بعید انجام بشه، ولی به هر حال ترسش و اینا دارن. اما خبر دومی که بدون فوت وقت میخوام بریم سراغش در رابطه با همین بررسی دادگاهی که انجام شده و چه نکات جالبی هستش که تو این ویدیو میبینید. وکیل‌های هانتر بایدن حتی به قاضی دروغ گفته بودن. قاضی اون چیزی که بهش گفته بودن با متنی که دستش میرسه یه تفاوت بسیار بزرگ داشته. اونم این بوده که بهش نگفته بودن که قراره طبق این توافق تمام جرمای هانتر بایدن در مورد این سرفصل تا آخر عمرش هرچی بیادش قراره بخشیده بشه. اینم با هم دیگه ببینیم، مخصوصا اون جلزوز خوردن دموکراتایی که نشون میدن نظر من خیلی جالب و خالی از لطف نیست. Looks like Hunter ain't getting bailed out by pops. بله، به نظر میرسه هانتر بایدن و باباش نمیتونه از مخمسه در بیاره.
Is there any possibility that the president would end up pardoning his son? این سوال تک تک شما بوده تو مسیج و ایمیل و همه جا از من پرسیدید. اینجا از کارین ژان پیر همون کریب آب بنگال میپرسن، میگن ممکنه رئیس جمهور پسر خودش رو عفو کنه؟ میگه نه. I just said no. I just answered. دیگه اینجا میخواد فرار کنه از ادامش، میگه که من جواب سوالتو دادم دیگه، همین الان گفتم نه و میره بعدی. Hunter's crack team of lawyers are said to be fuming at the judge for daring to question the original plea deal. خیلی باحال. میگه جسی، میگه تیم وکلای عملی هانتر شدیدا خشمگین از دست قاضی به خاطر اینکه چجوری به خودش جرأت داده تا این توافق گناهکاری بایدن رو زیر سوال ببره. هانتر بایدن منظورمه. Personally attacking her for being appointed by Trump and even comparing the judge to Lance Ito. Remember the guy from the O.J. Simpson murder trial? دارن شخصی بهش حمله میکنن به خاطر اینکه کسی که منسوب پرزیدنت ترامپ بوده و مقایسهش میکنن به یه قاضی خیلی بدنامی که قبلا قاضی پرونده اوجی سیمپسون، اون قاتل سریالی بوده که هیچ موقع مشخص نشد واقعا کار اون بوده یا نه، به نام لانسیتو، که البته بگم مردم میدونن کار اون بوده ولی بالاخره از قانون فرار کرد. The facts swirling around Hunter are pretty damning, so naturally the liberal media is working overtime to cover for the first son. الان چرخیدن دور و بر هانتر بایدن خیلی بده، برای همین رسانه‌ها دارن شدیداً سعی میکنن، رسانه‌های لیبرال که یه خورده همچین لاپوشونی کنن داستانو واسش یه جوری راستوریز کنن. دفعه اولم از که اینجوری به تکاپو و دست و پا زدن افتادن. They are weaponizing Joe Biden's son against him. میگه دارن پسر جو بایدن رو بر علیه جو بایدن مسلح میکنن. It's only going to add more fuel to the political fire that بیشتر از همه دارن سعی میکنن آتیش بریزن به این آتش سیاسی که Republicans were stoking on Capitol Hill. جمهوری‌خواها تلاش دارن این آتش رو در کپیتال هیل بیافروزن. They move forward with a potential impeachment charge. اونا با یه طرح استیضاح احتمالی جلو اومدن. The goal of what they want to do, they want to muddy up Joe Biden in the minds of voters ahead of the re-election. واقعا آدم نگاه میکنه حالش به هم میخوره. میگه هدفشون چیه؟ دارن سعی میکنن جو بایدن رو جلوی رای دهنده ها قبل از انتخابات زیر سوال ببرن، گلمالیش بکنن. They are going to try to indict a father for loving his son. واقعا اینو باید به دمپای ابری خیس زد تو دهنش. اصلا ببینید چجوری تونستن گودرز رو به شقایق ربط بدن. میگه اونا دارن یک پدر رو به خاطر عشقی که به فرزندش داره متهم میکنه. اصلا چه ربطی داره؟ اونم پسری که معتاد بوده به مواد و الکل، هرچه خوبان همه دارند و هانتر بایدن یه جا داشته دیگه. And without evidence of the father doing anything other than loving that son. اونم تازه بدون داشتن هیچ سندی به غیر از عشقی که جو بایدن نسبت به پسرش داشته. ببخشید اگه کهیر زدید من عذرخواهی میکنم. And get a load of this. As Republicans mull impeaching Joe Biden, Adam Schiff says you can't do it without evidence. اینا خیلی جالبه. میگه حالا اینو داشته باشید همونطور که جمهوری‌خواها تو فکر استیضاح جو بایدن هستن، آدام شیف گفته که بدون داشتن سند و مدرک نمیتونید این کارو بکنید. Now how crazy could that be? چقدر واقعا این جمله وقاحت میخواد گفتنش. این آدام شیف کسی که همه جور به حال تهمت و بهتان و اینا ترامپ زد بدون داشتن کوچکترین مدارکی. یک دو تا مدارک هم خودش جعل کرده بود، دستخط خودش رو کاغذ نوشته بود، داد به یارو گفته بود تو بیا اینو بده بگو من اونجا پیدا کردم. از این داستانا. The Republican desire to impeach someone, anyone, no matter whether there's any evidence, just shows how they have descended into chaos. میگه جمهوری خواها شدیداً مشتاقن که یه نفر رو استیضاح کنن، مهم نیست کی باشه، مهم نیست که هیچ مدرکی نداشته باشه. این نشون میده که چقدر اونا مصممن که وارد هرج و مرج و غیره بشن. Okay. I'm going to start with you, Jessica. Oh. میگه جسیکا میخوام با تو شروع کنم. جسیکا دموکراته. That's an interesting angle. گادفیلد میگه زاویه خیلی جالبی انتخاب کردی. I know, I'm going to try it. میدونم ولی میخوام تلاشم بکنم یه بار امتحانش کنم. If this does move into an impeachment inquiry. اگر که این داستان منتهی بشه به یک
تحقیق استیضاح. And all of this evidence that I so eloquently have presented the American people for all these years. و همه این شواهدی که من در تمام این سالها با شیوایی تمام به مردم آمریکا ارائه کردم Finally comes out. همش مشخص بشه که درسته. In a full hearing. در یک جلسه استماع کامل. What will the Democrats' defense be? Because right now it's hear no evil, see no evil. اون موقع دفاع دموکرات‌ها چی میتونه باشه؟ چون الان میگن به شیطان نگوش بده نه شیطان رو نگاش کن. I don't think that that's true and we talked about it. I was here Tuesday, I guess. میگم فکر نمی‌کنم درست باشه. ما با هم دیگه سه شنبه فکر کنم اینجا بودم، ما هم صحبت کردیم. And I said if he did something really wrong, then lock him up. گفتم خب اگه کار اشتباهی انجام داده جو بایدن خب بندازنش قفس. That's how this works. واقعا داستان اینجوری کار میکنه. I'm not afraid of an impeachment inquiry, though. من به هیچ عنوان با تحقیق استیضاح مخالف نیستم، گرچه که should be honest about the fact that you're not going to get one. گرچه که شما باید حداقل با خودتون صادق باشید، به همچین چیز رأی نمیاره. You have all of these Republicans that have been on TV talking about it. Ken Buck says it's theater, the shiny object. Tony Gonzalez says people at home are concerned about real things. یه عالمه جمهوری‌خواه دارید که این چند وقت اومدن تو تلویزیون درباره کن باک صحبت کردن. همه میگن که آقا یه تئاتر دارن برگزار میکنن. تونی گونزالز میگه مردم تو خونه چیزای مهمتری دارن که نگرانش باشن. Mike Lawler, Richard Hudson saying no one is seriously considering this except مایک لاولر یا ریچارد هادسون همشون دارن میگن که آقا کسی کلا مسئله استیضاح جدی نگرفته به غیر از Kevin McCarthy who wants to go on TV all the time. غیر از کوین مکارتی که دوست داره همش بره تلویزیون مصاحبه کنه And pretend as if it's happening. و وانمود کنه که اتفاقی داره میفته. So it's not happening and I know that that's sad for you and I hate to burst your bubble about it but بهت بگم پس این اتفاق نمیفته. میدونم که برای تو خیلی غمگین کننده است، خیلی بدم میاد از اینکه مجبورم این حباب بالا سرتو بزنم بتره کنم که جسی میگه من هنوز این حباب بالا سرم هست. Still bubbling. Okay, you bubble as long as you want but I'm یه تا هر چقدر که دوست داری میتونی از این حبابا بالا سرت داشته باشی که فکر کنی توش. I wouldn't try to stop you. اون میگه که هر چقدر دلم بخواد دوست دارم حباب تولید کنم، حباب ذهنی. میگه که من جلوتو نمیگیرم. But I'm not afraid of it and I think یا من نمیترسم ازش. this would actually be a day of celebration for people who think that the system is rigged and we have the two-tiered system of justice. من فکر کنم اتفاقا این اتفاقه میتونه یه پیروزی باشه، یه جشن باشه برای مردمی که فکر میکنن ما سیستم قوه قضاییمون فاسده و تبدیل شده به سیستم دوگانه با دو جور استاندارد. Because Hunter Biden didn't get the quote sweetheart deal. به خاطر اینکه الان هانتر بایدن اون قرارداد شیرین و بالاخره نصیبش نشد. And I was watching Stephanie Rule last night. و داشتم دیشب استفانی رول رو نگاه می‌کردم. Had on Joyce Vance who was a US attorney. تو برنامه جویس ونس بودش که قبلا خودش دادستان ایالات متحده بوده. And she said that the judge asked all the right questions. اون برگشت گفت قاضی تمام سوالی که پرسید کاملا درست بود. That this was a completely appropriate response to it and که کاملا یه جواب مناسب بودش به این اتفاقه. اینی که حالا اون کسی که در جریان نیستن، قاضی مستقیم نگفته که نه، بلکه یه سری سوالا رو پرسیده، بعضی سوالا 5 بار پرسیده و حالا یه اتفاق دیگه که الان توی همین ویدیو هم بهش اشاره میشه. That there were things in the deal that hadn't been made public. چیزایی تو این توافق بوده که به صورت عمومی تا حالا اعلام نشده بوده. اینم خودش خیلی مهمه. Yeah, so I'm not seeing the outrage about it. Yes. Well, من دلیل این خشم رو نمیفهم که برای چی اینقدر خشم وجود داره در مورد این موضوع. The judge smelled a rat that the DOJ was in cahoots with Hunter's legal team and then blew the thing up. میگه علتش اینه که قاضی فهمیده که اون پشت با هم دیگه تیم حقوقی هانتر بایدن اون پشت با دادستان ساخت و پاخت کردن، برای همین زده زیر میز همه چیز ریخته به هم دیگه. It'll be interesting when David Weiss, the US attorney that handled this case, wants to set the record straight because there are a lot of people seems like lying about. خیلی اتفاق خوبیه، خیلی اتفاق مثبتیه. خدا اینم داره میگه
بسیار جالب به خاطر اینکه دیوید وایس اون دادستان ایالات متحده از دلاور که کلا این توافقه رو گذاشته و 5 سال این تحقیقات رو کش داده و 4-5 بارم تا حالا تو مکاتبات حرفش رو عوض کرده در مورد این پرونده. این البته کامنت های خودمه، میگه فقط دیوید وایس سناتور ایالات متحده قراره بیاد تکلیف رو روشن کنه، یعنی بیاد یه حرف واحد رو بزنه ببینن قضیه چی بوده. برای اینکه خودش میدونه خیلی از مردم فکر میکنن که به نظر میاد این دروغ گفته. خیلی از مردم فکر میکنن که این دروغ گفته در مورد این اتفاقات و قرار بیاد در روبروی کمیته نظارت اونجا شهادت بده که این جزء اتفاقات بسیار خوبه تحت سوگند میاد برای شهادت دادن. Get your popcorn ready. انقدر جالبه که خودش داره میگه پاپ کورناتون رو آماده کنین. حالا ما تو ایران معمولا تخم آفتابگردون و قوری چاییه دیگه میاد بغلمون رو میشینیم. خیلی هیجان انگیز باید باشه این اتفاقه، چون طرف 3-4 بار دروغ گفت، هر 3-4 بارش هم رو شده. I assume that he's going to defend the deal. فکر میکنم که قاعدتا میاد از این توافق دفاع میکنه. And how all of this was handled. اینکه چجوری همین اتفاقات تا الان انجام شده. But I'm not concerned and I think, you know, it's great that the White House just said absolutely no pardon. من نگران اون قضیه نیستم. فکر کنم خیلی خوبه که وایت هاوس اومده کاخ سفید گفته که به هیچ عنوان هیچ عفوی در کار نخواهد بود. Okay, we'll see if that holds, Judge Jeanine. خیلی خوب، صبر می‌کنیم ببینیم که همچین چیزی تا آخرش همینجوری میمونه یا الان اول اومدن چیزی گفتن رد شدن. بعد از قاضی جنین میگه صحبت اونو بشنویم. We know today a lot that we didn't know yesterday. امروز خیلی چیزایی رو میدونیم که دیروز نمیدونستیم. And we knew it was a con. We knew that there was favoritism. میدونستیم که آقا دارن کلاهبرداری میکنن، میدونستیم که دارن خواسته خرجی میکنن. But what we didn't know yesterday was what we found out today in the plea agreement. چیزی که دیروز نمیدونستیم اون چیزی که امروز توی قرارداد توافقشون با هم فهمیدیم. And the plea agreement makes it clear that that plea that was supposed to go down yesterday was not for anything in perpetuity. چیزی که مشخصه اینه که این توافق که دیروز قرار بودش که برن جو و بکوبن و تاییدش بکنن به هیچ عنوان توش تا دیروز هیچ حرفی در مورد دوام این توافق گفته نشده بوده. As Biden's lawyers suggested and lied to the court. به اون صورتی که وکیلای بایدن پیشنهاد دادن تو اون توافقه و دروغ گفتن به دادگاه. خیلی واضح ترش بخوام بهتون توضیح بدم، قرار برای این نبوده که یه همچین بندی اضافه بشه، ولی در بند 15 اینا نوشته بودن که و هر جرم دیگه‌ای که مرتبط باشه در آینده از این شخص مشخص بشه شامل همین مسئولیت و شامل همین عفو میشه. عفو که نه، ولی خب حالا توافقی که با دادستانی بستن. Because I have before me the very transcript as well as the plea agreement. بخاطر که من جلوم هم این توافقه رو دارم، همین متن اتفاقات داخل دادگاه دارم. Which says this does not cover anything going forward and it does not provide protection against prosecution for any future conduct. توی این کامل نوشته شده که این قرارداد یا این توافق به هیچ عنوان هیچ موردی که در آینده پیش بیاد رو برای متهم مسئولیت ایجاد نمیکنه و به هیچ عنوان شامل جرائم دیگه که بعداً رو بشه نمیشه. So Biden's attorneys lied to the court. And when they realized that wasn't on the table, they were like, we're not going to do this. مشخصه که وکلای بایدن به دادگاه دروغ گفتن و وقتی فهمیدن که یه همچین توافقی روی میز قرار نیست امضا بشه برگشتن گفتن که ما این کارو نمی‌کنیم. Okay, it was in writing, everybody knew it and the court knew it. یه چیزی که مکتوب نوشته شده همه میدونستن، دادگاه میدونسته. But that's not the end of it. ولی این ته داستان هم نیست تازه. Because this is the same attorneys that the judge was able to go back and find out who called the court clerk and said, take the whistleblower testimony out of the transcript. نکته اینه که این وکیل همون وکیلی بوده که قاضی بعدن رفته تحتشو در آورده. این همونه که زنگ زده به دادگاه کلرکسون به کارمنده اونجا گفته بوده که آقا این شهادت افشاگرا هست رو پرونده، اون رو بی زحمت بندازی دور از تو پرونده. All right, and in addition to that, what's new today that we didn't know yesterday.
به غیر از اون چیزی که حالا امروز جدید اومده و ما دیروز نمیدونستیم is that the plan was that after the defendant served probation on 2 misdemeanor tax convictions برنامه‌شون این بوده که بعد از اینکه متهم اون دوره پروبیشن دوره آزمایشی و در رابطه اون 2 جرم مالیاتی خودش رو سپری میکنه، بعد از اینکه سپری کرد that those convictions were going to be erased. که اون 2 تا محکومیت از تو پروندهش پاک بشه. و این وحشتناکه. ببین ممکنه یه جرمی باشه که طرف مثلا بره حبسشو بکشه، بره چه میدونم توافق کنه، ولی ما تو پروندهش باشه که یعنی قبلا یاری همچین کاری کرده. چشای قاضی ببینید چه جوریه. Erased? Are you kidding me? میگه پاک کنن. شوخی دارید میکنید با من؟ It's unheard of. And let me tell you something else about how corrupt the DOJ is. همچین چیزی تا حالا نشنیدیم ما. و بذارید بهتون بگم که چقدر این دادستانی فاسد و آلوده است. You can say 2 years probation on a misdemeanor conviction, but the probation officer can say, you're good now. I'm taking you off probation after 6 months. شما میتونید به نفر 2 سال دوره پروبیشن یا همون دوره آزمایشی بدید، اون دوره که رفتار و کردار طرفو بررسی میکنن، ولی افسرش میتونه بعد از 6 ماه بگه که آقا تو دورت تمومه دیگه، میتونی بری سی خودت. You don't need my permission to do that. شما اجازه منو نمیخواین که برید این کار انجام بدید. And let me just respond to Adam Shiftless because I have to. I can't. حالا دیگه اینجا میره در مورد آدم شیف صحبت میکنه که به جای آدم شیف میگه آدم شیفلس، که دیگه از این بحث ما جداه. با این بلایی که سر خودشون آوردن، مخصوصا وکیلای هانتر بایدن که دیگه یارو زنگ زده دادگاه صدا عوض کرده بود، نمیدونم برگه که قبلا در موردش صحبت کردم و برگه که تحویل دادگاه داشتن فرق داشته و غیره. بعید میدونم این داستان هانتر بایدن بتونه به این راحتی بره. البته یه حدسی میشه زد، ممکنه داستان رو دوباره کشدار کنن، یعنی چون هانتر بایدن آخرش گفته پس من بیگناهم، ممکنه دوباره بفرستن بگن آقا باید بره بررسی بشه، چند سالی بخوان گیر بندازن. ولی خودشون هم میدونن دیگه نهایت خونه پرش میشه 2024. یه سری دوستان تو فضای مجازی نوشتن آقا این عفو میخوره آخرش، نمیدونم، مثلا برای خود من به شخص اصلا مهم نیستش که این عفو بخوره یا زندان رفتنش مثل چه میدونم شهرام جزایری باشه، اسمش اونجا باشه، بیرون باشه. مهم اینه که برای من به شخص مهم اینه که بخوره تو پوز همه دموکرات‌ها و رسانه‌های جریان اصلی که این همه مدت داشتن دروغ میگفتن این همه شایعات و غیره. وقتی حکم بیاد بیرون و مشخصا معلوم بشه که گناهکاره، اون موقع دیگه یه برد بسیار بزرگ واسه جمهوری خواه و همه کسایی که توی این مدت داشتن در مورد این داستان تحقیق میکردن و داشتن حتی هرسشو میخوردن، این از همه چی مهمتره. اما باید ببینیم در آینده چه اتفاقی میفته، به خاطر اینکه شرایط جو بایدن الان به قدری متزلزل شده که اصلا شاید تا مدت زمان طولانی به عنوان رئیس جمهور باقی نمونه. حتی احتمالش هست بخوام بگن آقا حالش بده، الان بیماری رو کنن و عوضش کنن، شاید یکی بیاد بتونه درصد محبوبیت رو بالاتر ببره، واسه انتخابات آماده تر باشه. همه چیز امکان پذیر هست. اما اول از همه بگم که ممنونم از اینکه این اخبار بخش آمریکا رو با من دنبال کردید. امیدوارم که مورد پسند و رضایتتون قرار گرفته باشه. در اخبار خاموش اخباری برای شما میارم که جای دیگه این نیست. در همین ممنون میشم اگر سابسکرایب کنید، لطف کنید، اگر لایک بزنید و در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. داریم به بحث‌های هیجان انگیز مخصوص به انتخابات 2024 نزدیک میشیم. هرچی جلوتر میریم حساسیتش هم بالاتر و بالاتر میشه. شب و روزگارتون خوش. تا درودی دیگر بدرود و خدا نگهدار.